در جماعت شهرک پالوس شهر بوستان تطبیق لایحه شریکی دولت با بخش خصوصی برقرارسازی شبکه آب نوشاکی استفاده عمومی جماعت شهرک پالوس شهر بوستان آغاز گردید. لایحه مذکور با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر بوستان سهم جمعیت دارای مسئولیت محدود مکان آزاد، جمعیت دارای مسئولیت محدود بلال 2017 و اگنتی ایالات آمریکا اوید بر رشد بین‌المللی یوساید تطبیق می‌گردد. اطلاع داده شد که در دایره لایحه شبکه آب نوشاکی پورا نوسازی گردیده، اهالی شهرک پالوس پورا با آب خوشصفت نوشاکی تامین کرده می‌شوند. این لایحه کلان با مبلغ‌گذاری تشکیلات بین‌المللی یوساید در حجم 1,700,000 سومانی و حصه جمعیت دارای مسئولیتش محدود مکان آزاد با مبلغ 1,800,000 سومانی عملی می‌گردد. در دایره عملی شوی لایحه یک عدد آب انبار با پورگی تعمیر کرده شده در مسافه 11 کیلومتر قبورهای آبگذر خوابانیده میشه. در مراسم آغاز تطبیق این لایحه مهم رئیس شهر بوستان نگارخان غفارزاده تاکید نمود که مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر بوستان آماده همکاری با تمام نهادهای هوسمند با تامین آب آشامیدنی بی خطر و فراهم آوردن شرایط مناسب بهداشت بوده به این مسئله همچون یک از حقوق‌های بنیادی انسان افضلیت مخصوص می‌دهد. گفته شد که هدف اساسی لایحه تامین دسترسی دائمی اهالی جماعت مذکور به آب تازه نوشاکی محسوب می‌یابد. اینچنین تشکیل اداره‌کنی ثمرناکی انشاء آب تامین‌کنی شهرک توسط تطبیق مکانیزم‌های شریکی دولت و بخش خصوصی، بهتر نمودن وضع سانیتری و اپیدمیولوژی شهرک، جلب زنان و جوانان به مانیتورینگ صفت آب و خدمت‌رسانی، جاری نمودن مدل‌های اینواسیونی اداره‌کنی سیستم آب تامین‌کنی میباشد. مردم شهرک پالوس سالهای زیادی بود که از نبودن آب نوشاکی تنقیص میکشیدند. ما با پیشوای ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی محترم امام رحمان مینتداری زیاد میکنیم که با دستگیری آن کس که برای آبادی 35 سالگی استقلالیت دولت تاجیکستان کارهای سازندگی و آبادی که تشکیل شده است، امروز ما با آب نوشاکی تامین شده ایستادیم. بعد از تطبیق این لایحه پورا شهروندان شهرک پالوس با آب نوشاکی تامین میشوند که این یک آرزوی چندین ساله مردم شهرک پالوس بود. نماینده اگنتی ایالات آمریکا اوید بر رشد بین‌المللی یوساید برای فراهم آوردن شرایط مساعد جهت همکاری با حکومت مملکت مینتداری بیان نموده با باوری قید نمود که در دایره تطبیق لایحه برقرارسازی شبکه آب نوشاکی استفاده عمومی جماعت شهرک پالوس شهر بوستان مشکلات 50 ساله ساکنان پورا حل و فصل می‌گردد. ساکنان جماعت شهرک پالوس برای توجه و غمخوری برابریت عالی دولت و حکومت مینتداری بیان نمودند. امروز با شرافت استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با رهبری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان در جماعت شهرک پالوس کارهای آبادانی و سازندگی به راه مانده شده است. از آن جمله تجدید و ترمیم خط آبی نوشاکی که سالهای طولانی مردم جماعت پالوس آرزو می داشتند. مردم جماعت شهرک پالوس با پورگی با آب نوشاکی تامین می گردند که این هم باشد محض شرافت و دستگیری های اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان می باشد. مورد به ذکر است که در جماعت شهرک پالوس شهر بوستان بیش از 4,500 نفر اهالی زندگی میکنند. در برابر ساکنان مؤسسه‌های دولتی و جمعیتی و خصوصی با آب نوشاکی تامین کرده میشوند. ساکنان میگویند که این آرزوی دیرینه آنها بود و امروز با شرافت استقلالیت دولتی مشکلات مردم حل می شود. گزارش صبح‌الدین شهاب‌الدین، فخرالدین جمال‌الدین، شاعر مبین‌زاده برای برنامه اطلاعاتی اخبار.